بسم الله الرحمن الرحیم. در مورد عطسه زدن من میخواستم یک حدیث را برای شما نقل کنم و پیش از نقل این حدیث یک واقعه را از روزگار خودم برایتان کوتاه میگویم. روز با دو نفر دوستانمان نشسته بودیم و هر دو دوستان من زبان مادریش زبان عربی بود و یکی عطسه میزند و من باشم هم الحمدلله گفتم و هم گفتم که یرحمک الله، یعنی خداوند تو را رحمت کند. و دیگر دوست ما که نزدیکی من می نشست به من خطاب کرد و گفت وای که الحمدلله نگفت، یعنی حمد و ستایش برای پروردگار است نگفت، تو باید خاموش باشی. و بعد از این من بسیار فکر کردم که چرا برای من این گونه خطاب کرد. اکنون حدیث را برایتان نقل میکنم. از انس بن ملیک از او الله راضی باشد نقل میکند از رسول خدا صلی الله علیه و سلام. روز دو نفر در نزد رسول الله صلی الله علیه و سلام عطسه میزنند و رسول الله صلی الله علیه و سلام به یکی از آنها میگوید یرحمک الله، یعنی الله به تو رحم کند، و به دیگری چیز نمیگویند. آن نفر دیگری که چیزی به او نگفتند از رسول الله صلی الله علیه و سلام سوال میکند یا رسول الله، برای چی شما به نفر دیگر که عطسه زد گفتید یا رحمک الله، یعنی الله به تو رحم کند، ولی به من چیزی نگفتید؟ رسول الله صلی الله علیه و سلام چنین جواب دادند: او به الله حمد و ستایش کرد، یعنی الحمدلله گفت، اما تو نگفتی. این حدیث در کتاب بخاری و هم مسلم موجود است. از ابو هریره رضی الله عنه رسول خدا صلی الله علیه و سلام گفتند هر وقت که یکی از شما عطسه زند پس باید الحمدلله، یعنی حمد و ستایش برای پروردگار است بگوید و برادر یا دوست او بر او یرحمک الله، یعنی الله تو را رحمت بکند گوید. پس هر وقت که بر او یرحمک الله گوید پس باید شخص عطسه داده بر او برادر یا دوستی که یرحمک الله گفته است یهدیکم الله و یصلح و لکم، یعنی الله شما را هدایت بکند و حال شما را نیکو بگرداند بگوید.